توی ویدیو امروز قراره که من امیر بشم. درست شنیدید، قراره که من کلا امیر بشم. دلیل اینکه قراره امیر بشم هم چیزی نیست جز این ماشین. یس. همونجوری که بهتون گفتم این 206 فرانسوی اصله، مال سال 2001 و بچه‌ها من این 206 تا الان ندیده بودم. همین الان دیدمش و امروز قراره بخریمش. بیاد خودتون ببینید. من دیگه چی بگم بچه‌ها، 206 توی آلمان. چقدر من دلم برای این دستگیرها تنگ شده بود. خیلی باحاله. اصلا کپ 206 ایرانه. داخلش رو نگاه کنید. خود 206 ایرانه. خیلی باحاله. بذار من پشتش بشینم. یعنی واقعا من الان یه امیر به تمام معنا شدم. بچه‌ها دیزاین داخلش خود 206 شبیه 206 تیپ 5. البته 206 تیپ 5 شبیه اینه. من یادم میاد 206 های تیپ 2 دکمه‌ای که اینجا داشتن دو تیکه بود. یکیش در رو قفل می‌کرد، یکیش هم راهنما بود. این ماشینو یه آلمانی سوار می‌شده و یک سال پیش یه ماشین جدید می‌خره. این ماشین رو دیگه اصلا استفاده نمی‌کنه. این ماشین الان یک سال خوابیده بوده. هیچ کس هم ازش استفاده نکرده. واسه همین هم است که باتریش دیگه از بین رفته. یعنی بعد امروز باتریش کنیم. بچه‌ها تفاوتش با 206 ایران چیه؟ حتما برام تو کامنت بنویسید. من فقط میدونم که بدنه 206 های فرانسوی خیلی محکم‌ترن، رنگشون بهتره و قطعات داخلشون هم جنسشون خیلی از 206 ایران بهتره و اگه تفاوت دیگه داره حتما برام تو کامنت بنویسید. اوه درش باز میشه. ایول. وای اینجا رو چقدر باحاله. آخرین باری که من از این شیشه بالا برا دیده بودم نمیدونم فکر کنم 10 سال پیش بود. بچه‌ها الان میخوام ماشین رو چک کنم ولی حوصله ندارم. من الان به فروشنده میگم که باتری میکنیم. اگه اوکی بود میخرمش، اگه اوکی نبود میریم سراغ 206 دیگه. و اینا بهتون میگم که از بیرون بچه‌ها نگاه کنید اینجا ماشین چون زیاد مونده یه ذره رنگ پریدگی داره. دیگه لاستیکاش خیلی قدیمیه استفاده شد. البته لاستیک عقبش اوکیه. بذاریم لاستیکای جلوش هم چک کنیم. اوکی این لاستیکای جلوش اینم مال 2023. بچه‌ها لاستیک خیلی استفاده شده. قشنگ از اینجا معلومه. لاستیک معمولاً باید 7 میل باشه. تقریباً به 3 میل اینا میرسه. حتما باید عوض بشه چون دیگه خطرناکه و لاستیک جلوش خوب نبود. این لاستیک هم متاسفانه خوب نیست. بذار لنتاش هم تست کنیم. لنتش هم باید عوض شه. اوکی لنت، لاستیک، باتری. اون برش فکر کنم راهنما نداشت. این برش راهنما داره. راهنماش باید عوض بشه. و این دره وقتی بازش کردم اصلا یه صدایی داد. قشنگ صدایی داد. معلوم بود که اصلا خیلی وقت باز نشده بود. صندوق عقبش باز نمیشه. اوکی اینم کنده. یه دونه از این شیشه پاکونا بعد براش بگیریم. صندوق عقبش هم باز نمیشه. کلیدی هم نیست. فکر کنم واسه اینه که باتریش خوابیده و نمیتونیم در ماشین رو باز کنیم. بریم و موتورش هم چک کنیم. البته خب ماشین خاموشه. نمیتونیم استارت بزنیم فعلا. ولی بریم ببینیم که در کل چجوریه. بریم سراغ قلب ماشین. خدا رو شکر زدگی نداره. آها اینجا هم شکسته. اینجا متاسفانه شکسته. ولی راحت عوض میشه. این مشکلی نداره. موتورش هم اوکیه. بعد اینجا یه شیلنگ هم داره. بچه‌ها الان ماشین رو آماده کردیم برای باتری. حالا بریم برای استارتش. ببینیم که استارت میخوره. اول من ماشین از تو دنده بردارم. ماشین تو دنده بود. خدا کنه استارت بخوره. استارت نخوره خیلی ضد حاله. روشن شد. 143,000 تا رفته. البته روشن شد یعنی کیلومتر روشن شد. و وای بعد از 1 سال ماشین روشن شد. خب ماشین که خوشبختانه روشن شد ولی الان بریم یه تست بکنیم. البته بهتون گفتم من فقط هدفم این بود که این ماشین روشن بشه. تمام کارهای دیگه‌شو خودم انجام میدم. ولی الان که من گاز میدم اوکی گاز میخوره. من صدای خاصی حس نمی‌کنم. همه چی اوکیه. ولی بیا یه تست دیگه انجام بدیم. بچه‌ها کاری که الان می‌کنیم اینه که یه نفر میره پشت فرمون گاز میده و من میام دستمو میذارم جلوی اگزوز. و اگه این ماشین اگزوزش زنگ زده باشه و پوسیده باشه که توی آلمان زیاد پیش میاد چون که رطوبت هوا خیلی زیاده، یه صدای پیسه یا صدا باد از مخزن اگزوزه میاد. الان گاز بده. می‌بینید بچه‌ها گاز صدایی نمیاد. اوکی صدای خاصی نیومد. یعنی صدایی هم که میومد به خاطر این بود که دستم روی اگزوز بود. اوکی پس اگزوزش اوکیه. خب رتبه دوم بریم ما تست کنیم ببینیم که این پایینش زنگ داره یا نه. که نه بچه‌ها زیرش همه چیش اوکیه چون برای معاینه فنی نیازه. زنگ نداره. اون براش الان تست کنیم. خب جان من زنگ نداشته باشه. نه اوکی ماشین تمیزیه. روغن ریزی هم نداره.
خب ما همین چیز این ماشین رو تست کردیم به جز سواریش و الان من میخوام یه دور خیلی کوچولو در حد چند متر با این ماشین بزنم. ماشین دنده‌ایه. البته ماشین دنده‌ای دارم دیگه، پراید هم دنده‌ایه. و خاموش کردم. اوکی صندوق جلو رو بدیم بالا، دوباره بریم باتری به باتری کنیم. ها اوکی بچا ماشین روغن ریزی داره متاسفانه، ولی فدا سرتون. روغنشو که عوض کردم به احتمال زیاد پیچش هم عوض می‌کنیم و امیدوارم که اوکی شه. اگه شد اگه نشد که کارش نمیشه کرد. آقا بریم برای استارت دوم و یس روشن شد. ماشین روشن شد خدا رو شکر. این سری باید حواسم باشه که خاموشش نکنم. اوکی خب بریم برای امتحان دوم. اوکی شیشه های ماشین هم کار میکنه. من همه رو دارم الان تست میکنم. خیلی رانندگی باش باحاله. بعد من دارم گاز زیادم میدم که یه وقت ماشین خفه نکنه. کلاچش هم گیربکس ماشین داغونه. گیربکسش داغونه. بالاخره وقت معامله فرا رسید و بعد از یکم صحبت کردن با فروشنده تونستیم این 206 رو با یه قیمت خیلی خوب بخریمش. و خلاصه بعد از وصل کردن پلاکا امیر وارد میشود. بچه‌ها ماشین دنده‌ایه. یه ذره گاز بدیم اول خاموش نشه، لامپا رو خاموش کنیم و جان من فقط خاموش نکن. اوکی همه چیز تکمیله. خیلی بد میره جا دنداش. اوکی کیلومترش هم خرابه. بچه‌ها دور موتور ماشین خرابه. منم چک نکردم. فقط کیلومتر سالمه. از اونجایی که 206 شما تقریبا نزدیک به 1 سال بود که خوابیده بود، حسابی گشنه شده بود و باید دلی از غذا در می آورد. و برای همین تو اولین پمپ بنزینی که دیدم وایسادم تا باکشو پر کنم و بریم برای ادامه مسیر. خب ما 140 کیلومتر بعد رانندگی کنیم. نزدیکترین اینجا هم که میتونیم بریم نمایشگاه امیده. بعد بریم ماشین رو بذاریم نمایشگاه امید. ما ساعت 9 شب تقریبا میرسیم. اصلا تعطیلن دیگه. ماشین رو بعد یه جا بذاریم تو خیابون. بچه‌ها چراغا اینجا روشن نمیشه و دور موتورش هم بهتون گفتم میگم سرعت ما 70 تاست. کار میکنه، آمپرش کار میکنه، کیلومتر کار میکنه، فقط دور موتوره اصلا کار نمیکنه. اینم بعد تعمیرش کنیم. به احتمال زیاد کیلومتر جدید بگیرم بنازم روش. و دیفرانسیلش. الان ما تو پیچیم ولی فرمون صافه. تو پیچیم ولی فرمون صافه. تا الان نزدیک به 40 کیلومتر ما با این ماشین رانندگی کردیم و 100 کیلومتر دیگه میرسیم به مقصد. لاستیکای این ماشین هم خیلی قدیمیه. الان من کامیون که جلومه دارم 100 تا میرم میترسم سبقت بگیرم، میترسم لاستیکه بتره که بعد یه بلایی سر اون بیاد، چون که هم لاستیکه دیگه آج نداره، همین که 1 سال اون لاستیک تکون نخورده. این یعنی اینکه امکانه اینکه بتره که ذره زیادتره، ولی در کل دارم یاد ایران میافتم. خیلی باحاله. یه سکانس میخوام بهتون نشون بدم که تاریخه. این از شما و اینم از 206 در مقابل تسلا. ولی من وقتی که تو ایران بودم مثلا 206 رو خیلی دوست داشتم، ولی برای من جزو ماشینایی بود که دست نیافتنی بود. یعنی من بیشتر پراید باز بودم تا 206. البته اون موقع سنی هم نداشتم، درآمدی هم نداشتم در اون حد. الان که دارم میبینم بچه‌ها واقعا خیلی برام عجیبه. مثلا این 206 رینگش 17، تسلا رینگش 21. اصلا با هم قابل مقایسه نیستن. این ماشین کوچیکیه، گوگلیه، برای تو شهر. تسلا خیلی بزرگتره. نمیدونم یه همچین مقایسه فکر کنم تا الان هیچ کس انجام نداده. ما با این 206 مون تقریبا 90 کیلومتر دیگه بعد بریم و این تسلا خودش به تنهایی نیومده. بچه الان بهتون میگم کی کمکمون کرده. بیا اینجا وایسا، بی راست، من زاویه‌ام از اونور بهتره. آقای هدایت دمت گرم. ما یه استوری گذاشتیم توی منهایم، گفتیم آقا ما امروز به یه کمک نیاز داریم، به یه راننده. و آقای هدایت چند دقیقه بعد بهم پیام دادی؟ 2 دقیقه بعد بهم پیام داد. ببین خیلی جالبه. 10 دقیقه بعد بهش زنگ زدم گفت من تو اتوبانم. رانندگی با تسلا چطوره؟ سرعتش خوبه؟ خیلی سرعتش اینجا یه سوال دارم. تسلا یا 206؟ راستش بگو. تسلا رو انتخاب میکنه. بچه‌ها آی فیلمبردار رفته توالت، ما اومدیم اینجا قایم شدیم که بترسونیمش. ای دهنت خواستیم بترسونیمت. بچه‌ها ما اینجا وایساده بودیم، بعد هوش منو نگاه کنید، من پشت این وایساده بودم و از اون آینه داشتم می‌دیدم که مبین کی از توالت میاد بیرون. توالت رو رفتی سبک شدی. خب این رو نگاه کن، دستگاه اتومات پیتزا برات سفارش دادم، اونم چه پیتزایی؟ گراندا سالامی. خداییش کدوم یوتیوبر اینقدر احترام میذاره به فیلمبردارش؟ با 206 او بیا این برای شما سکان مارگاریتا. ببینم چه جوریه. بچه‌ها پیتزایی که از دستگاه اتومات میاد بیرون. اوکی بچه‌ها خیلی باحاله. فقط سس کم داره. چاقو هم گذاشتم براش. ایول
حال میکنی یا نه؟ بهت حال داد نه؟ دیدی من یه بار در آوردم حال کردی. روزی که می‌خواست با من کار کنه بهش گفتم بیا بریم آقا کلی ماشین لوکس داریم تست کنیم فلان و تو چه پروژه‌ای تا الان بردم؟ پرایت 206. ما بریم پیتزامون هم بخوریم یه ذره انرژی بگیریم. از من فکر کنم پیتزامو پشت فرمون بخورم برای 100 کیلومتر بعد رانندگی کنم. خب آقا ماشین اون شارت شد. این ماشین هم همچنان روشن بود و با کلید دوم در ماشین رو بستم خودم رفتم پیتزا بخورم. الان بریم ماشین رو بذاریم دم نمایشگاه امید و بعدش با تسلا بعد بریم هتل. آقا هدایت هم شب بعد ببریمش هتل چون که ماشینش گیر افتاده تو نمایشگاه امید. چرا ساعت 7 شب نمایشگاه رو میبندی؟ من تا ساعت 10 شب کار میکنم. دهنم سرویس میشه اینجوری پشت در میمونم. روز بعد فرا رسید و یه خبر بد دارم براتون. بچه‌ها ما دیروز 140 کیلومتر با این ماشین رانندگی کردیم و یک سره رانندگی کردیم. یعنی حتی ما وقتی هم که رفتیم شام خوردیم ماشین رو خاموش نکردیم. بعد دیشب به محضی که من اینجا رسیدم ماشین رو خاموش کردم. بعد اومدم استارت بزنم استارت نمیخورد. الان من سوئیچ رو باز کردم. بچه‌ها اصلا هیچ نشون نمیده. یعنی حتی ما یه چراغ کوچیک هم نداریم و این خیلی بده. این بده یعنی اینکه 100% ما یه باتری جدید نیاز داریم. الان که نمیتونیم استارت بزنیم. بعد ماشین رو هول بدیم. هیچ چاره دیگه‌ای نداریم. و اینم بهتون بگم که بچه‌ها هدایت دیروز اومده بود 4-5 ساعت به ما کمک کنه. بنده خدا کمک هم کرده بود. بچه‌ها کشتیگیر اینجا داره درس میخونه. بعد 3 سال اینجاست مدرک زبان داره. اصلا خیلی دنبال آیندهشه. خیلی با انرژیش حال کردم. و ماشینش این داخل پارک بود. بعد ما دیشب ساعت 10 رسیده بودیم این در بسته بود. امید خونه خواب بود. بعد آلارم اینجا روشن بود نتونست ماشینشو برداره. خونه‌ش هم از اینجا 40 دقیقه فاصله داره. ما شب بردیمش هتل. الان بدبختی تو تموم نشده. تازه شروع شده. میدونی بعد چیکار کنه؟ بعد هول بدیم. تو بشی پشت فرمون من هول میدم. آقا مهران امکی که چقدر سبکه 206 خیلی سبکه. بریم برای چک کردن زیر ماشین. بچه‌ها اولین چیزی که من دارم اینجا میبینم نگاه کنید این پیچ روغنشه و از این داره روغن میریزه. قشنگ معلومه اینجا روغن بوده. به غیر از اون کلا این قسمت روغن ریزی داره. این خیلی بده. لاستیکا رو میتونیم از داخل ببینیم که شکافی چیزی نداشته باشه. کمک‌های ماشین اوکیه. بچه‌ها نیل فرمونش هم خدا رو شکر اوکیه. یعنی من چیزی نمیبینم که خراب باشه و چیزی که برای معاینه فنی مهمه این قسمت‌های پلاستیکی که مثلا این گوشه‌ها قرار میگیرن هم روی کمک هم روی میل فرمون. دلیلش هم اینه که اینا واسه اینن که بیشتر گرد و خاک نره اون تو و اگه این پلاستیکا مثلا پوسیده باشن یا دیگه از بین رفته باشن معاینه فنی بهتون گیر میده. اگزوزش خدا رو شکر سوراخ نیست. زنگ زده ولی پوسیده هم نیست. این زنگم طبیعیه توی آلمان. مهم اینه که فقط پوسیده نباشه. اگزوزش هم اوکیه خدا رو شکر. لاستیک زاپاس داره این پایین. اینو من الان دیدم نمیدونستم این پایینه. خیلی جالبه. اینم شیلنگ بنزینشه. دقیقاً مثل پرایده. میبینید شیلنگ بنزینش دقیقاً از باک از این زیر رد میشه میره تا اونجا. یعنی یه قیچی بزنی این سوراخه پلاستیکیه. اوکی همه چیش اوکیه. بعد فقط من بعد اینجا رو یه ذره تمیز بکنم و توی ویدیوی بعدی توی پارت بعدی که قراره به زودی معاینه فنی ماشین رو انجام بدیم ببینیم که آیا مجددا کثیف شده اینجا یا نه. اگه کثیف شده باشه یعنی مشکل بزرگ داریم. ولی اگه این روغنا پاک بشن یعنی همه چیز اوکیه. خیلی بهتر شد ولی بعدا یه مواد مخصوص هم می‌خوام که با اسپری بزنیم و بعد یه باد بگیریم بعد دیگه از اینم بهتر میشه. اینم از وضعیت زیر ماشین. بچه‌ها من دیروز این ماشین رو درست حسابی نتونستم ببینم. بیاید امروز یه بار دیگه چکش کنیم. اول از همه به نظر من ماشین از جلو یه ضربه خورده چون که الان شما اگه زاویه کاپوت جلو رو ببینید مخصوصا سمت راست یه ذره بالاتره. خب به اندازه نیم سانت بالاتره. مخصوصا از این ور از این زاویه که نگاه کنید قشنگ معلومه. یعنی با اون زاویه خیلی فرق داره و فکر کنم از جلو یه ضربه خورده که باعث شده اون گوشه‌های کاپوت یه ذره بزنه بالاتر. حتی اگه اینجام نگاه کنید الان کاپوت بسته است ولی فاصله این قسمت با این قسمت خیلی بزرگتره و به کاپوت که ضربه وارد میشه اولین جایی که میره بالا دقیقاً این دوتا گوشه‌ها هستن و اینجام که شکسته به احتمال زیاد یه ضربه از اینجا خورده. به احتمال زیاد کاپوت زیاد چیزیش نشده طوریش نشده. شاید یه ذره فقط رفته داخل و بعد اومدن اوکیش کردن. اطرافشو که بخوایم نگاه کنید مثلا تلخ اینجاش رفته زیر شیشه و این اصلا اوکی نیست. یعنی که یه قسمت از
برچسب اینجا کنده و با ناخنم قشنگ در میاد که اینا به خاطر اینه که این ماشین 24 سال قدیمیه دیگه. دراش به نظرم اوکیه، از بغل تصادف نداشته، همه چیز اوکیه و قشنگ معلومه که درش هم هنوز اورجیناله چون که این بالا رنگش رفته. من تفاوتو دارم میبینم بچه‌ها، این قسمت بالا رنگش به خاطر آفتاب یه ذره بیشتر رفته و این پایین اوکیه، یعنی معلومه که درش قدیمی اورجینال، عوض نشده. در باکش و گلگیر عقبش همچنین. نگاه کنید اینجا کاملا پرفکت، از عقب هیچ مشکلی ماشین نداشته و من اصلا نمیدونم تو صندوق عقبش چی هست. جکش هم درست کار نمیکنه، نمیدونم. ولی بچه‌ها باور کنید این جک نگاه کنید اوریجیناله، مارک پژو روشه، بعد از 24 سال هنوز داره اینجوری کار میکنه. من تو صندوق عقبش رو درست چک نکردم، این که کاور باتری ماشینه. ببینم چیا تو صندوق عقب داریم. یه دونه جارو اینجا داریم، یه دونه برفاکن برای جلو داریم ولی خب آشغاله به دردمون نمیخوره. تو این چی داریم؟ 3 تا لنت، نه 4 تاست، خدا رو شکر بچا 4 تا لنت داریم. اینم یه مواد ضد یخه، اینم میذاریم اینجا. یه دونه جک هم داریم که این جک فکر نکنم دیگه کار کنه. این بعد پایه داشته باشه. پایش کو؟ پایه نداره. اوکی بریم این زیر رو نگاه کنیم. اوکی که این زیرم دیگه چیزی نیست. شما الان دارید این ماشین رو می‌بینید، حتما برام تفاوتاشو توی کامنت ها بنویسید و اگه دوست داشته باشید این 206 رو با این 206 ایرانی هم مقایسه می‌کنیم، حتما برام توی کامنت ها بنویسید که این کارو بکنیم یا نه. خب بریم سراغ عقب. گلگیر عقبش کاملا اوکیه، گفتم مشکلی نیست، معلومه که از این بعد تصادفی نداشته، ولی خب دقیق‌تر وقتیه که آدم بتونه رنگا رو تست کنه و ببینه که رنگا یا اوکی هستن یا نه. ولی خب رنگ گلگیر چون که پلاستیکی هست هیچ وقت نمیشه تست کرد. در عقب اوکیه، همه چیزش تنظیمه. در جلو هم همچنین، معلومه که هیچ تصادفی نداشته، همه چیز اوکیه. رنگش با سقف میخونه. گلگیر رنگش یه ذره تفاوت داره، فکر کنم مشخصه. آره گلگیر رنگش با در و کاپوت و اون بالا تفاوت داره، ولی خب از این قسمت همه چیز اوکیه. یعنی اگه گلگیر عوض میشد یا اینکه ضربه وارد میشد، معمولا این قسمت ها معلوم میشد. مثلا این قسمت ها رو خیلی تمیز نمیتونستن در بیارن و این قسمت هم زیاد تمیز نیست. فکر کنم این گلگیر خورده چون که رنگش هم فرق داره، ولی بعدا میتونیم بیایم رنگش رو اندازه‌گیری کنیم و ببینیم که تفاوتشون چقدره. بریم داخل ماشین رو ببینیم. داخل ماشین رو من زیاد ندیدم. اول اصلا در ماشین رو که باز میکنی خود 206 ایرانه. من حتی یادمه داخل 206 توی ایران هم اینجوری آبی بود. خب یه مدل داشتن اینجوری آبی بود. کمربندای عقبش سالمه ولی خب هیچ کس هم استفاده نمیکنه. صندلیاش سوراخ نیستن، صندلیاش راحت تمیزه، شبیه مبلای قدیمی میمونه. من عاشق اینم که نگاه کنید این پشتم اومدن چی میگن این تاقچه رو نگه داشتن. سمت شاگرد ماشین کلی آت آشغال، پلاستیک، کاغذ، درب بطری و جان دستگیره رو خیلی باحاله. و شیشه‌های جلوی ماشین هم برقیه، فقط شیشه‌های عقبشه که دستیه. اوکی بریم سراغ داشبوردش ببینیم که چی داره. اصلا کلی خرت و پرت هست این داشبورد. یه دونه پیچ، یه دونه لامپ که فکر کنم لامپ داخل ماشینه، یه دونه خودکار. ببینم خودکاری کار میکنه. آره خودکارم کار میکنه. ایوه. دفترچه راهنمای اصلی 206 24 سال قدیمیه، 206 اوریجینال. و خدمتتونم که عرض کنم نگاه کنید کلید 206 بچا اینجوریه. کلیدش فکر کنم با 206 توی ایران خیلی فرق داره. بچا اولین سرویسش مال 2001 بوده با 30000 تا. بعد خیلی عجیبه تو همون 6 ماه اول 30000 تا باش رفته. بعد یه سرویسش مال 2004 بعد از 3 سال با 54000 تا. این اصلا خوب نیست. سرویس بعدی با 70000 تا سال 2006، سال 2008 با 78000 تا. ایول اینجا خوب عمل کرده. 2010 با 88000 تا، 2013 با 100000 تا و دیگه سرویس نبردتش پژو. جا سیگاری که اینجا داریم، کولر و بخاری ماشین. ضبط ماشین اوریجینال نیست متاسفانه، من دوست داشتم اوریجینال باشه ولی یه ضبط کنوود روشه. سی دی خوره، اصلا جای یو اس بی هم نداره، جای کابل آوکس هم نداره، فقط سی دی خوره. اینم خیلی قدیمیه. و اینم بهتون میگم که جنس پلاستیکش خیلی جنس خوبی داره نسبت به 206 های ایران. میگن جنس پلاستیکش خیلی خوبه و بعد از 24 سال هنوز که هنوزه تمیزه. فرمونش هم دقیقاً پلاستیکیه و جنسش دقیقاً مثل جنسی که اینجا هست. در کل خیلی ماشین خفنیه و شما توی کامنت ها میتونید تصمیم بگیرید که با این ماشین چیکار کنیم. اون کامنت هایی که بیشتر از همه لایک بخورن من دقیقاً همون کارا رو انجام میدم. ما اینجا الان امید داریم. امید آخرین باری که 206 دیده بودی کجا بود؟ هست تک و توک می‌بینی هنوز تو خیابون‌های تو ایران چی؟ تو ایرانو میشناسی 206 رو؟ آره سوارم شدم. سوارم شدم. بهت بگم که سال 2009 یعنی 16 سال پیش. آره. اوکی امید این از تو، اینم از 206 توی نمایشگاه. بیا ببین من اینو دیدم یاد ایران افتادم، خیلی کوچیکه. بعد من تازه فهمیدم این کوچیکه چون الان اینقدر ماشینای بزرگ داری، مثلا نصف ماشین خودم بود، همه چیز شبیه 206 ایرانه، چراغ، سپر، همه چیزش. دیروز رفتی آوردی؟ آره دیروز رفتم بیارمش، بعد 1 سال استارت نخورده بود. به فروشنده گفتم یه استارت میزنیم، اگه ماشین روشن شد میبرمش، هر اتفاقی افتاده باشه برام مهم نیست، اگه نشد میذارمش بمونه. بعد استارت
استارت زدیم نشد، بعد رفت زنگ زد به دوستش، اومد باتری به باتری کرد، اون بعد استارت زدیم روشن شد. امید یه سالی، آخرین باری که یه همچین ماشین اومده تو نمایشگاه کی بود؟ 15 سال پیش شاید. 15 سال. تبریک میگم دیگه، با من همکار شدی. پروژه بعدی 405. گفتم با هم کار کنیم، پیشرفت کنیم. آره دیگه. الان اتفاقا میدونیم مامانم تو آلمان یه 207 زیر پاشه. الان آره. مامان 207 داره. آره 10 سالم هست، شاید 15 سال راضی ماشین ازش؟ زیر پا. آره خیلی. یعنی هر چی ماشین دیگه هم بهش مثلا میخوام بدم ماشیناشو عوض کنم، میگه نه من رو همین ماشین خودم واردم، بلدمش، میتونم باهاش برم بیام، همین خوبه. سالی یه بار سرویسش میکنم واسش و همینطوری رو کار میکنم. برای مامانات مثل آشپزخونه میمونه دیگه، مثلا عاشق همون یه دونه دیگه کافیه براش. اینجاش خرابه. اینجاش فکر کنم ضربه داشته، بعد اینجاش هم زده بالا. مثلا اینجا ترک برداشته، نگاه از اینجا خورده. آره اینم رفته بالا. چیز خاصی کلیر نیست. کوت ماشین داره بلند میشه. این چیزیه که رو رنگ میزنن، میبینی رنگش سر جاشه. تایراش چطورن؟ تایراش دو تا جلو خوب 14. نیست. آره لنتش هم خوب نیست. چه سالین؟ مال 2021. 21 اوکی. آره ولی خیلی استفاده شده، ببین پروفیل دیگه نداره اصلا. بیا امید داخلش رو ببین. امید بیا. بچا امید هیچ اشتیاقی برای این ماشین نداره. سوار نشده درست حسابی تو ایران با این زندگی کنه. یه بار رفتی فقط سوار شدی. من تو ایران سوار اینا بودم یه بار بیشتر. اتفاقا مثلا 10 15 سال پیش 206 ماشین خیلی خوبی بود. همین الان هم هست. اون که مثلا 206 زیر پاش بود، یعنی واقعا اوکی بود. همین الان هم هست. بعضش اوکی بود. میدونی چی غم انگیزه امید؟ قیمت این در اومد بچا 500 یورو. میدونی یه جوان ایرانی خیلی باید کار کنه واسه این ماشین. یعنی بیش از یک سال باید کار کنه واسه همچین ماشینی. بعد این خیلی غم انگیزه. واقعا غم انگیزه. ولی بگذاریم. امید بشین ببینم داخلش چطوریه. بابا نکن دیگه انگشت همه جا نکن. آها یک ساله داره میاد نمایشگاه، فراری، لامبورگینی، هر چی دم دستشه انگشت میزنه، الان دارم خطیش تلافی میکنم. خرابش میکنه. دارم تلافی میکنم. حالا من پژو 206 رو یه اینطوری کردم، میگه انگشت نزن بهش، دارم خراب تلافی میشه. میکنم. به خدا دارم تلافی میکنم. چه کارش کنیم؟ بشین ببین داخلش چطوره. امید معزن توی 206. بو ماشین قدیمی میده. ولی ماشین قدیمی که ارزونه. من با این بو واقعا آشنام. چرا؟ خب من بچه که بودم بابا مثلا تو آلمان ماشین خیلی ارزون خرید و فروش میکرد. درست همین تیپی بودن دیگه ماشینا. ضبطش کنوده بچا، چه باحال. این از این ضبطاست که قبلا رو ماشین سوار اینو میزنی این در میاد. اینو میدونی چرا در میاد؟ که ندوزن رادیو رو. من اینو نمیدونستم این در میاد. آره یعنی اون موقع مثلا رادیو بازار، مثلا اونایی که واقعا مثلا خیلی با این حال میکردن، خب رادیو خیلی گرون میخریدن. بعدش اون موقع رادیو رو میدزدیدن از تو ماشینا. آره ماشینا خب اون موقع جی پی اس اینو نداشتن. بعد طرف اینو همیشه برمی‌داشت میذاشت مثلا تو کیفش میرفت. باشه این ماشین آرزوهای عطا تو گشت ارشاد، همیشه میگفت یه 206 آلبالویی میخوام. قابلت نداره امید. به خدا خیلی ممنون، مرسی دوست داری. میخوای بذار زیر پات. نه واقعا. نه امید نه کلیدم بهت دادم دیگه. نه امید برای خودت. نه واقعا نه واقعا یعنی ماشین الکی بهش نه واقعا. عقبش چطوره؟ عقبش هم تنگ دیگه. به من یادمه بچه که بودم ایران که بودیم نزدیک 30 سال پیش آشنامون یه اوپل کورسا زیر پاش بود. بعدش جنس ماشین طوری بود که عقب می‌نشستی زانوت اینطوری تو صندلی بود، یعنی تو کمر راننده بودی با زانو. الان این راحته عقب؟ نه فکر کنم همین مشکلو داره. بشین ببین زانوم بد نبود ولی الان بشین ببین زانوم الان میاد تو کمرت. مشکلی نیست. تست زانو تو 206. آره واقعا میاد. یادم از بچگی یادمه. امید یه سفرمون نشد یه شمال با این ماشین. آره واقعا ماساژ. خب حالا بگو برنامه چیه با این ماشین؟ برنامه‌م اینه که فعلا میذارمش تو حیاط نمایشگاهات. نه یعنی چی نه؟ نه جا به این بزرگی. نه بابا دلت هم بخواد. نه واقعا نمیشه. دلت هم بخواد. نه شرمنده واقعا نمیشه. دلت هم نه ما بخواد. تو تبلیغاتو میگه ماشین زیر 100,000 یورو اینجا نمیذاریم. بابا عتیقه است 206 آرزوی جوان ایرانی. یه جای بهت نشون میدم، یه جای داره. ناراحت شدی؟ پرایل کجا بذارم؟ بچه‌ها من فکر کنم از بعد از این ویدیو دیگه همکاریم با امید تموم بشه. خدا تموم شد. برام تو کامنت ها بنویسید با این ماشین چیکار کنم.